صحنه‌ای که در جزیره قش بازار نور رخ داد دنیا رو شگفت زده کرد. بریم تا مشاهده بکنیم که چه صحنه. دور تا دور ما رو آتیش تقریبا خاکستری کرده. بگرد دور تا دور بگیر. دور تا دور خاکستر شده، اما یک چیز عجیب که دنیا رو شگفت زده کرده بیاد نشونتون میدم. چیزی از بازار باقی نموده طبقه بالا، اما بیاید نگاه کنید یه چیزی که دنیا رو شگفت زده کرده. نگاه دوستان، تا اینجا نگاه، آتیش اومده تا اینجا، اما به صورت باور نکردنی. اما دوستان باور نکردنی، به صورت خیلی باور نکردنی و شگفت انگیز، مسجد بازار با این وجود که بازار نابود شده، تقریبا خاکستر شده طبقه دوم، اما مسجد بازار اینی که در این منطقه نبوده، جای دیگه بوده، حتی دودم به اینجا نفوذ نکرده. نگاه، همیشه برای ما سوال بوده که حضرت ابراهیم درون آتش چجوری سالم مونده و این مسجد بالای مسجد پارکینگ آتیش گرفته، دور تا دورش آتیش گرفته، پایینش آتیش گرفته، اما مسجد سالم. خیلی برام سوال بود حضرت ابراهیم چجور داخل آتش سالم مونده. و دوستان بیاید دوباره نگاه کنید بیرون، آتش نگاه تا اینجا اومده، نگاه تا اینجا اومده، اما وارد مسجد نشده. نگاه، حتی در مسجد هم ضرر ندیده. و بیا دقیقه نشین آدم. نگاه دوستان، آتش تا ورودی مسجد اومده، تا ورودی مسجد، اما حتی در مسجد رو لمس هم نکرده. قدرت خدا رو ببینید در این کلیپ. تمام دوستان پایین مسجد، بالای مسجد همه را آتش گرفته الا خود مسجد.